چشمات رو باز می‌کنی. ماشین با سرعت 120 تا توی اتوبان در حال حرکته. GPS روشنه و فقط داره مسیر رو نشون میده. اما یه چیزی سر جاش نیست. هیچ کس پشت فرمون نیست. ناگهان یه مانع وسط جاده ظاهر میشه. ماشین با یه واکنش به موقع خطر رو رد میکنه. حالا چی میشه اگه این اتفاق توی یک اتوبان شلوغ میافتاد؟ سلام. اینجا در مورد بایومیمیکری حرف میزنیم، یعنی الهام از طبیعت برای اختراعات انسانی. قبلا دیدیم چطور گیاه بورداک زیبچسب رو الهام بخش شد. پای مارمولک چسب‌های فوق‌العاده ساخت و پرواز بی صدای جغد هواپیماها رو ساکت‌تر کرد. امروز هم بررسی می‌کنیم که رفتار جمعی حیواناتی مثل ماهی‌ها، پرندگان و ملخ‌ها چطور میتونه آینده ماشین‌های خودران رو تغییر بده. برای آشنایی بیشتر با بایومیمیکری میتونید ویدیوهای داخل کانال رو ببینید. لینکشون هم توی توضیحات گذاشتم، از لینک بالای صفحه هم در دسترسه. هزاران ماهی توی اقیانوس وقتی خطر رو حس میکنن، در یک لحظه واکنش نشون میدن. صدها پرنده توی آسمون به شکل باور نکردنی جهت حرکتشون رو تغییر میدن. انگار دارن با هم یه نمایش گروهی انجام میدن که صدها بار تمرین شده. در حالی که نه رهبری وجود داره و نه فرماندهی. همون چیزی که ماهی‌ها و پرنده‌ها رو کنار هم نگه می‌داره، ماشین‌ها رو هم توی جاده تنظیم می‌کنه. پهپادها رو طوری هدایت می‌کنه که با هم یک منطقه وسیع رو نقشه‌برداری کنن. حیواناتی که این رفتار گروهی رو دارن، در لحظه تغییر مسیر هیچ فرمان واحدی دریافت نمی‌کنن. در واقع در حال واکنش هماهنگ هستن و فقط با رعایت 3 تا قانون ساده. خب نظرتون چیه؟ خودمون امتحانش کنیم. این چیزی که می‌بینید یه شبیه سازی زنده است که میتونم خودم کنترلش کنم. این نقطه ها رو یه پرنده یا یه ماهی تصور کنید. هر کدوم از این نقطه ها به صورت مستقل 3 تا قانون رو رعایت میکنه. قانون اولش فاصله مناسب یا separation force هست که باعث میشه به هم برخورد نکنن. قانون دومش همجهتی یا alignment force که جهت حرکتشون رو تنظیم میکنن. و قانون آخر کویژن فورس یا نیروی انسجام است که باعث میشه از جمع جدا نشه. همین کافیه تا بدون رهبر یه رفتار جمعی پیچیده رو شکل بدن. حالا ببینید وقتی من به عنوان یه شکارچی وارد میشم و اینجا کلیک میکنم، پراکنده میشن ولی همچنان انسجامشون رو حفظ میکنن، همجهتیشون رو حفظ میکنن. و همینطور اگه به عنوان یه طعمه وارد بشم و کلیک کنم، همشون به سمت طعمه حرکت میکنن و تقریبا همشون از این حرکت متأثر میشن. شکارچی همه پراکنده میشن، حالا به عنوان طعمه همشون به سمتش میرن. حالا تصور کنید به جای این نقطه ها ربات، ماشین یا پهپاد باشه. دقیقاً از همینجا پای مهندسای رباتیک وسط میاد. این خانم رادهیکا ناگپال استاد علوم کامپیوتر و رباتیک در دانشگاه هاروارد. از دنیایی صحبت میکنه که توش ربات‌ها میتونن بدون کنترل مستقیم با هم هماهنگ عمل کنن. دقیقاً مثل گله ماهی‌ها. از اون طرف آقای ویجای کومار و تیمش با الهام از پرواز گروهی زنبورهای عسل پهپادهایی ساختند که میتونن به صورت هماهنگ در کشاورزی، نقشه‌برداری و عملیات‌های پیچیده به ما کمک کنن. رفتاری که بارها توی طبیعت دیدیم و دربارش شنیدیم، حالا داره به دنیای واقعی تکنولوژی وارد میشه. حالا برگردیم به جاده، اما این بار با یک آزمایش عملی ساده. 2 تا ماکت ماشین داریم، بدون موتور خاصی و بدون هوش پیچیده‌ای. فقط وقتی به هم نزدیکشون میکنیم، ببینید یکی از ماشین‌ها بدون هیچ برخوردی مسیرش رو تغییر میده. دقیقاً همون چیزی که لازمه تا جلوی خیلی از تصادف‌ها گرفته بشه. شرکت مرسدس بنز توی یکی از تبلیغاتش به همین ایده اشاره میکنه. اینکه ماشین‌های هوشمند با رعایت همین 3 اصل ساده میتونن احتمال برخورد رو به طور چشمگیری کاهش بدن. خیلی از مشکلات ترافیکی امروز از ترمزهای ناگهانی گرفته تا حرکت‌های موجی ماشین‌ها پشت چراغ قرمز در واقع نتیجه رعایت نکردن همین قوانین ساده‌اند. اما حالا آینده‌ای رو تصور کنید که توش ماشین‌ها بدون راننده با الهام از رفتار جمعی طبیعت به صورت هماهنگ و همزمان حرکت میکنن. این همون ایده‌ایه که دانشمندان رباتیک دارن روش کار میکنن و نشون میده که طبیعت فقط زیبا نیست. گاهی میتونه راه حل باشه. اگر نظر، سوال و یا پیشنهادی دارید، خوشحال میشم توی کامنت ها با هم در میون بذارید.